خب به عنوان تمرین آخر هفته دوم کورس سوم تکنیک‌های پیشرفته تنسورفلو که عنوان حالا کورس ادوانسد کامپیوتر ویژن، کاری که باید انجام میدادم این بود که یه زامبی دتکتور بسازم، یک حالا مدلی که بتونه زامبی تشخیص بده و موقعیتش رو هم به ما بگه، که داخل حالا این عمل خروجی که ما انتظار داریم از این مدل اینه که به ما یک عدد درصد بگه که نشون میده چند درصد مطمئنه که این زامبیه، و یه باکس هم به ما بگه. خب این باکس هم طبیعتاً با ایکس و وای نقطه چپ بالا و راست پایین، این دو تا نقطه برام یه مستطیل میشه کشید که به ما نشون میده. داخل این تمرین از چند تا که نگم یه دونه مدل RetinaNet استفاده کردم که مقاله‌اش رو این کنار دارم، مال چیز فیسبوک AI ریسرچ و خیلی مدل پیچیده، مدل چی میگم عمیقیه. رزنت داخلش استفاده شده، ما رزنت رو میگیریم و بعد حالا این تعداد لایه‌هاش خب خیلی کمتره دیگه، به عنوان یک شماتیک اینجا آورده. این رزنت که رزنت رو ما اینجا داریمش و خب توی هر لایه یه سری فیچرهای اکسترکت میشه، معادل هر کدوم از این لایه‌ها میایم و یه پیرامید درست می‌کنیم، یه هرم درست می‌کنیم. اسم حالا این نتورک هم همینه، FPN چیزه، فیچر پیرامید نتورک. و کاری که اتفاقی میفته اینه که این مثلا لایه آخریه میاد اینجا و خروجیش با این لایه جمع میشه و این لایه ساخته میشه و دوباره خروجی این با خود این لایه جمع میشه و یک خروجی دیگه ساخته میشه و هر کدوم از این ساب نت ها رو ما میایم و میدیمشون حالا به یک تاور، یک برجی که هدفش دو تا کاره. هدف اولیش اینه که خب کلاسیفیکیشن رو برای ما انجام بده، این که یکی اینجاست تعداد کلاس هاست و اون باکس ها رو به ما بگه که عملاً 4 تا، یعنی هر باکس ما 4 تا چیز دیگه اگر بخوام نشون بدم. اگر حالا یه دونه مستطیل این شکلی داشته باشیم، ما فقط نیازه که این ایکس و وای این دو تا نقطه رو بدونیم و این 4 تا عملاً این 4 تا عدد رو خروجی میده به ما و در نهایت پس یه تاور کلاس داریم و یه تاور باکس داریم که میاد و از خروجی ساب نت ها استفاده می‌کنه. این حالا روی دیتا ست خیلی بزرگی که 90 تا کلاس داشته ترین شده و حالا اینجا ما میتونیم اون نسخه پری ترین شده هر رو استفادهش بکنیم برای این زامبی دتکتور. تمرین خیلی طولانیه، سعی می‌کنم که خیلی خلاصه قسمت‌های جالبش رو بگم. کاری که ما باید بکنیم اینه که اولا خود این Object Detection API رو بیاریم که داخل چیزه، داخل تنسورفلو، در واقع مدل گاردن تنسورفلو، این تنسورفلو هاب اینجا داشتمش. آره این چیزشه، این داخل اینجا الان من میتونم این مدل گاردن تنسورفلوه که کلی مدل داخلشه. الان مثلا اگه این فولدر ریسرچش رو باز بکنیم همه چیز داره، همه چیز که نه، خیلی چیزای متداولی که داخل تنسورفلو ترین شدن رو اینجا می‌بینیم. مثلا ادرسریال تکست داره، اتنشن OCR داره، اودیو ست داره، نام آرگومنت داره، خیلی چیزای زیادی داره. قسمتیش که ما کار کردیم داخل این تمرین Object Detectionشه که خود با Object Detection هم باز چیزای مختلف داره، مدل‌های مختلف، رتینا و بقیه، که مثلا داخل رتینا و هر اون تیکه چیزی که استفاده کردم داخل تمرین رزنت 50 بود که داخل این کانفیگاش هست. اگر داخل کانفیگا بیام و حالا ورژن 2 تنسورفلو کلی چیز دیگه، کلی سنترنت، نمیدونم فاستر RNN و چیزای مختلفیه که من از فاستر RNN رزنت 640 یعنی از این استفاده کردم. راجع داخل تمرین می‌بینید. این رو آوردم و خب حالا این خود این چیز Object Detectionی که داریم نیازه که خب اولا ازش استفاده بکنیم به عنوان یه پکیج توی تمرین. برای همین یه فایل ستاپی اینجا حالا قبلا نوشتن که این میاد و حالا فایلایی که داخل چیز هست رو نصب میکنه، مثل حالا چیز دیگه، مثلا فایل ویلی که با پی پی اینستال نصبش میکنیم این میاد و این کار رو انجام میده. در نهایت به ما یک ماژولی میده که به نام Object Detection که میتونیم حالا اون چیزایی که لازم داریم ازش رو استفاده بکنیم. مثلا لیبل مپ داره در خود همون کلاسیفیکیشن که هر لیبل، مثلا لیبل 0 مربوط به کلاس زامبیه، لیبل 1 مربوط به کلاس آدمه. کانفیگ یوتیل داره که همین فایل کانفیگی که اینجا دیدیم رو میشه باهاش ایمپورت کرد. ویژوالایزیشن یوتیل داره که برای بستری سازی اون استفاده میشه و مدل بیلدر داره که حالا با کمک این کانفیگ ما میتونیم مدل رو بسازیم. و کلاب یوتیل داره، حالا یه ابزاری که میشه داخل خود کلاب یه سری کارهایی رو انجام بده، نشون میدم که کار چیه. چند تا تابع داره، نمیدونم پلات لود ایمیج داره، پلات دیتکشن داره و اینها. کل دیتا ستی هم که استفاده کردم داخل این تمرین 5 تا دونه عکسه که این 5 تا دونه عکسن و خود اون عکس هم اینجا. کل این 5 تا چیزا ندارن، میدونیم که اینا همشون زامبی ان و ولی نمیدونیم که باکس اون رو ایکس و وای های باکس اون چی. برای همین یک ابزاری رو اینجا هم کلاب یوتیل گفتم نشون میدم چیه. یه چنین ابزاریه که ما میتونیم اون باکس ها رو بکشیم. مثلا الان اگر که دیلیت آل بزنم میشه که انتخاب کرد که این زامبی داخل کدوم قسمت های این باکسمون هست. مثلا دیلیت آل بزنم میشه که انتخاب کرد که زامبی داخل این ناحیه هست. مثلا اگه یه زامبی دیگه هم اینجا بود من باید اینجوری انتخابش می‌کردم. عملاً حالا هدف یا کاربردی که این تمرین میتونه داشته باشه اینه که ما مثلا یه رباتی ساختیم، ربات رو می‌فرستیم توی شهر زامبی ها و ازش انتظار داریم که
هر زامبی که توی شهر زامبی ها دید رو بکشه. طبیعتاً اون باید بتونه اولا زامبی‌ها رو تشخیص بده و بعد اون باکسی که دورشون هست رو هم پیدا بکنه و بعد مثلا چون یه مرکز ثقلی یا یه نقطه‌ای از اون باکس رو مثلا با جمع مثلا 2/3 y و 1/2 x پیدا بکنه و مثلا یه شلیک بکنه و زامبی‌ها رو بکشه. یه همچین چیزی. بنابراین ما یک حالت انتظاری داریم از مدلمون و حالا اینجا در نهایت خروجی که میگیریم از این کلا بیوتیله چنین آرایه‌هایی که اون x و y نقطه اول و x و y نقطه دوم رو بهمون میده. این عددان که کوچکتر از یکن دلیلش اینه که چیز شده دیگه، نورمالایز شده، یعنی x این نقطه تقسیم شده به عرض کل این عکسه و احتمالاً هم تقسیمش یک چنین عددی شده. شاید هم y و x نمیدونم، خیلی مهم نیست. و اینجا الان ما اینو داریم چون که ما فقط در واقع یه دونه کاتگوری داریم، 5 تا عکس داریم که همشون زامبی ان، اولا یه دونه کاتگوری ما داریم. برای همین فقط یه دونه زامبی اینجا داریم که نام کلاسمون هم برابر 1 میشه. اگر مثلا چون آدم و زامبی قرار بود که از هم دیگه جدا بشن، یعنی ربات فقط زامبی ها رو بکشه، اگر داخل شهر زامبی ها یا آدم بود اون رو نکشه. البته اینکه داخل شهر زامبی ها یا آدم باشه هم و زامبی نباشه یه ذره عجیبه، ولی حالا نهایت اگر که اینا قاطی بودن بتونه که مثلا تشخیص بده، این کارو ما اینجا انجام نمیدیم. یعنی ما فرض می‌کنیم که فقط در واقع عکس زامبی داریم و این حالا اون ترینینگ ست و نمیدونم پریپرینگ و اینا رو داره. اون باکسایی که من قبلا کشیده بودم رو برای هر عکس اینجا آورده که نشون میده باکسه و حالا لیبل و اینهاش رو. یه تستیه که ما ببینیم درست داره کار می‌کنه. و حالا اون مدل پریترین شده‌ای که ما داشتیم رو نیازه که وزن لایه‌های پریترین شده رو داخلش بیاریم دیگه. یعنی اون فایل چیزی که ما داشتیم، فایل کانفیگی که داشتیم، فقط کانفیگ مدل بود، یعنی خود مدل نبود عملاً. بنابراین ما نیازه که با کمک چک پوینت چیزا رو وزن لایه‌ها رو بهش اضافه بکنیم که این داخل یک چنین فایلیه، داخل یک فایل فشرده‌ایه که اینجا اکسترکتش کردیم و حالا فایل رو کپی کردم داخل تست دیتا، داخل یک فولدری کپی کردیم. حجمش هم زیاده دیگه، 233 مگابایت. اون مدل خیلی چیزی، اسم مدلش هم حالا SSD RetinaNet 50 FPN و این. اولا همون فایل کانفیگی که داشتیم این وزنش که داخل چیز هم هست دیگه، TensorFlow ها به قاعدتاً، یعنی داخل TensorFlow ها اگر که ما بیایم سرچ بکنیم، آره مثلا اینه، حالا این اینسپشن رزنته ولی یه چیز مشابهیه دیگه. حالا احتمالاً اینجا اینا دقیقاً همون باکس ها رو داره، کلاس ها رو داره و اسکور. حالا فکر کنم جلوتر ما اینو داریم که بگم چی یعنی. در نهایت اون کانفیگر رو که داشتیم، کانفیگر رو میاریم و فایل کانفیگ رو از روش میسازیم. کل کانفیگی که مدلمون داره هم اینا، یه دیکشنری دیگه مثلا که کی مدل اون دیکشنری مدل کانفیگمون میشه. حالا یه مقدار نیازه که ما تغییر ایجاد بکنیم داخل فایل کانفیگمون. چرا؟ چون که مدل پریترین شده برای 90 تا دونه کلاس داره، ولی اینجا فقط یه دونه کلاس داریم. پس میایم نام کلاسش رو آپدیت می‌کنیم و حالا لایه‌های بچ نورمالیزیشنش رو هم فریز می‌کنیم که ترین نشن دیگه. و در نهایت اون با کمک مدل بیلدر مدل رو می‌سازیم و الان یه دیتکشن مدل داریم که الان پریترین شده، یعنی پریترین شده ها اومدن داخلش. البته هنوز فکر کنم چک پوینت رو ایمپورت نکردم داخل اینجا تا الان. آره ولی خب هنوز چک پوینت ها رو ما ندیدیم. در نهایت حالا اون چک پوینت هایی که داشتیم رو میاریم، مثلا مربوط به تابرایی که بودش دیگه، مثلا باکس پردیکشن بود و خود کلاس ها بود و اینها، که این برای چیزه، این برای فیچر اکستراکتوره که چک پوینت ها رو ما آوردیم و اون وزن لایه هایی که قبلا پریترین شدن رو که حالا داخل یک چنین آدرسی هستن رو میایم و اضافه میکنیم به مدلمون تا در نهایت در واقع ریستور میکنیم چک پوینت رو و این حالا میاد و استفاده میشه برای مدل که طبیعتاً برای هر عکس هم با مثلا حالا یه عکس تمپ اگر که داشته باشیم اول باید یه پری پروسس داخلش انجام بشه. حالا اینجا tf.0 یعنی عکس سیاه و اول اون عکس خب باید بیاد پری پروسس بشه، بعد این عکس رو ما میدیم به مدلمون پردیکت میکنه و بعد پست پروسس انجام میدیم با توجه به این خروجی هایی که گرفتیم و حالا اینجا یه عکس به ما میده که مثلا باکسه و نمیدونم عدد درصدی که احتمال هست اون زامبی باشه و اینا رو به ما نشون میده. حالا فقط کافیه که الان اینجا اسم مدل رتینا رو آوردیم، چک پوینت های پریترین شده رو هم ریستور کردیم، فقط الان کافیه که ما مدل رو فاین تیون بکنیم روی دیتا ست زامبی هایی که داریم که این هم به کمک چند تا قسمتی که اینجا هستش انجام دادم که خب طبیعتاً خودم همه این کدا رو ننوشتم، از روی حالا این آفیشال ترینینگی که داشتش برای رتینا این کار انجام دادم. مثلا بچ سایز داره که 4 ما 5 تا دونه عکس داشتیم، بنابراین من این بچ سایز رو بیشتر از 5 نمیتونم بذارم، حالا 4 گذاشتم، خودش هم گفته بود 4 بذارم که توان 2 باشه بود. و این لرنینگ ریت و اس جی دی و حالا نام بچ هم 100 گذاشته. یه بچ سایز داریم، یه تعداد بچ داریم. اولا اینطوری که مثلا 4 تا عکس داریم، این 4 تا عکس رو 100 بار میاد باهاش مثلا مدل رو ترین کنه، یه همچین چیز. بعد در نهایت خود ترینبل، کل ترینبل پارامترهایی که مدلمون داره هم اینجا پرینت کردیم که تعدادشون هم خیلی زیاده، 264 مثلا اینجا چون کرنل و بتا و گامای
لایه‌های کانولوشن مختلف رو داریم. مثلا این تعداد ترینبل پارامترها خیلی بیشتر از اینه. از روی شیپ اینا باید بشه تشخیصش داد. مثلا این الان 512 در 2048 تا دونه پارامتر داره، فقط همین کرنل لایه کانولوشن بلاک 2 لایه کانولوشن 5. این مال خود رزنته که خب پریترین شده و با همون 233 مگابایتی که آوردیم اینا ریستور شدن. این اف پی ان که همون در واقع فیچر پیرامید نتورک همون این سبزه که اینجا هست و یه دونه تابر کلاس پردیکشن داریم، همین کلاس پردیکشن اینجا، و یه دونه هم تابر باکس داریم. ولی خب نیاز نیست که ما هیچ کدوم از اینها رو تغییر بدیم و فقط کافیه که اون دو تا لایه آخری که خروجی رو به ما میدن فقط فاین تیونشون بکنیم که کرنل بایاس باکس پردیکتورمونه و کرنل بایاس کلاس پردیکتور. یعنی فقط این 4 تا لایه رو که شیپاش رو همینجا می‌بینید خیلی شیپای کمیه میایم و مدلمون رو باهاش فاین تیون می‌کنیم. اینجا اون 4 تا رو استخراج کردم که در واقع وریبل هایی که نیاز برای فاین تیون بشن رو اینجا داخل حال یه لیست تور داریم که مثلا کرنل باکس پردیکتور، این هم حالا پارامترهای چیزش دیگه، یعنی اون چک پوینت که آوردیم این حالا پارامتراش بوده. خب طبیعتاً 4 تا مثلا چیز داره، ماتریس مثلا 4 در 4 که حالا ضرب میشه داخل یک 4 در 4 که نه 4 در شیپش اونجا داشتیم دیگه. شیپ اینجا حالا 3 و 3 256 24 این کرنلشه، بایاسش هم یه همچین چیزیه. این چیز دیگه باکس پردیکتوره و این مثلا کلاس پردیکتوری که باز یک چنین شیپی داره و اون لایه آخرش هم که طبیعتاً برای کلاس پردیکتور یه دونه نورون بیشتر نیست. و در نهایت اینجا عکس ها رو میاریم و حالا مثلا پری پروسس و اینایی که نیاز انجام بشه رو انجام دادیم و برای اینکه حالا بخوایم چیز بکنیم، ترین بکنیم، نیازه که ما یه عملاً کاستم ترینینگ انجام بدیم که برای اینکه بیایم و خود اون کاری که مد نظر هست رو ترینینگ اون رو انجام بدیم که صرفا فقط اون 4 تا آخری می‌خوایم ترین بشن، نه کلش هم. که این رو هم حالا یه ترینینگ اسنپی که من وارد کدش نمیشم چون بشم میشم. یه چیز داریم، یه پری پروسس داریم. قبل از اینکه هر عکسی بخواد وارد شبکه بشه باید یه پری پروسس انجام بشه. بعد که این پری پروسس شد به مدل داده میشه تا پردیکت بکنه و خروجی رو بده. حالا خروجی رو ما میایم از روش لاس رو حساب می‌کنیم و حالا با کمک این لاسی که حساب شده، خب 2 تا لاس دیگه، لاس لوکالیزیشن و یه لاس کلاسیفیکیشن، این برای باکس های و اینم برای خود کلاس. حالا این رو باید بیایم و با هم دیگه جمعشون بکنیم و حالا از این توتال لاسه نسبت به فقط همون وریبل هایی که برای فاین تیون مد نظر داشتیم، یعنی از این لاسه نسبت به این متغیرها مشتق بگیریم و حالا اون گرادیان ها رو بیایم و اپلای بکنیم داخل اپتیمایزر. اگر که خلاصه بخوایم شماتیک ببینیم همین چیزی، اون کاستم ترینینگ لوپمون یک کلی پارامتر، کلی وریبل داره مدلمون، یه تعدادش رو صرفا ما انتخاب می‌کنیم برای فاین تیون، یه پری پروسس انجام میدیم، اکثر رو پردیکت می‌کنیم، از روش لاس رو حساب می‌کنیم، از لاس نسبت به متغیرهای مورد نظر نسبت به این دو تا متغیر سبزی که اینجا هست مشتق می‌گیریم و اپتیمایز می‌کنیم و در نهایت اون ترینینگ لوپ رو رانش می‌کنیم به ازای هر کدوم از بچه‌ها حالتی مثلا مثل بی پاشه یا چه چیزی و این لاسش رو اینجا می‌بینیم. مرحله خیلی سریع انجام شد، کدام 8 تا دونه عکس بود و تعداد پارامترها خیلی کم، فکر نکنم بیشتر از 1 دقیقه شدن، کمتر از 1 دقیقه حتی، بعد چند ثانیه که صرفا این مراحل انجام میشه. و حالا این که ترین شد عملاً اینجا ما دیگه تا اینجا اون دیتکشن مدلمون که داشتیم الان دیگه ترین شده برای زامبی ها. حالا فقط کافیه که بیایم تستش بکنیم. یا حالا در واقع زامبی واک فریمزی هست اینجا داخل این لینک که یه زامبی داخل یه فیلمی که داره راه میره، 85 مگابایت هم هست. این دانلود کردیم، 237 تا دونه فریم داره، صفر شده 237 تا دونه فریم داره این و یه تابع دیتکت میزنیم که این تابع دیتکتمون میاد و پری پروسس رو انجام میده، بعد پردیکشن و بعد پست پروسس و اون باکس‌ها رو میکشه و حالا میایم و اون خروجیه رو اینجا نمایش میدیم دیگه. مثلا الان اینجا فریم چند تا فریم مشخص رو اینجا نشون داد. در نهایت حالا یه فایل گیف باهاش تولید می‌کنیم که اینو من دانلودش کردم، پلی می‌کنیم با هم و اون چیزی که من باید ثابت می‌کردم برای هوم ورکم این فایل results.data که اون باکس‌ها رو باید داخل یک حالا فایلی پیکل دامپ می‌کردم و آپلودش می‌کردم که آپلود کردم و نمره تمرین رو هم گرفتم. اون فایل چیز فکر کنم اینجا دانلودش کردم گیف که الان مشخصا داره نشون میده که این حالا زامبی ما داره راه میره و این عدد چیزش رو لیبلش رو نوشته و اینم درصدش رو. طبیعتا یه جاهایی هم نمیتونه تشخیص بده دیگه، چون کلا 5 تا عکس رو استفاده کرد، ولی خب به اندازه کافی خوبه دیگه. تقریبا توی بیشتر از 80% از فریم هایی که ما داشتیم رو اون باکس تونسته زامبی رو تشخیص بده، مدل تونسته زامبی رو تشخیص بده، باکس رو به خوبی دورش بکشه که این خیلی خوبه. هدفم این بود که شاید نمی‌دونم گیج کننده بوده باشه، کلی کد اینجا بود. من خودم البته همه این کدا رو ننوشتم، صرفا حالا یه قسمتایش که خب متفاوت بود نسبت به این آفیشال ترینینگی که داخل چیز هست، خود چیز داشته، خود این داخل کلاب بود، TensorFlow 2 friendly مال آرکیتکچر رتینا. من از این استفاده کردم. اینجا نوشته که کل این حالا چیزه 5 دقیقه، کمتر از 5 دقیقه طول میکشه تا ران بشه دیگه. مثلا عکس رو دانلود بکنه، نمیدونم مدل رو تغییر بده و در واقع مثلا ترین فاین تیون بکنه و خروجی رو پرینت بکنه.
امیدوارم که گیج کننده نبوده باشه و چون برای من خیلی جالب بود گفتم شاید که برای شما جالب باشه و این ویدیو بتونه مفید واقع بشه.